السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. به فضل خداوند متعال از دیروز ماه رمضان آغاز شده است. خداوند متعال این ماه روزه را به طور خاص برای ایجاد رابطه با خود و اصلاح روحانی ما مقرر فرموده است. خداوند متعال به هر احمدی توفیق دهد که از این ماه بیشترین بهره را ببرد. اما همیشه باید بیاد داشت که فایده حقیقی تنها زمانی حاصل می شود که پس از ماه رمضان نیز نه تنها معیارهای محبت الهی و عبادت را حفظ کنیم، بلکه برای ارتقای آنها نیز بکوشیم. تنها در این صورت است که هدف آفرینش خود را محقق خواهیم کرد. چنانکه طی چند خطبه جمعه گذشته درباره محبت الهی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم، شیوه و معیارهای عبادت ایشان و نصایح و دستورالعمل‌هایی که برای مؤمنان بیان فرموده اند سخن گفتم. سپس وقایعی را درباره غلام صادق ایشان بیان کردم که پیرو حقیقی اسوه حسنی آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم بودند. این موضوع همچنان ادامه دارد و امروز نیز به مناسبت ماه رمضان به آن خواهم پرداخت. در همین راستا برخی از وقایع سیرت حضرت مسیح موعود علیه السلام را بیان خواهم کرد که در آن جنبه رابطه با خداوند متعال و توجه به دعا نمایان است. این نیز فضل خاص خداوند متعال است که ما را با شنیدن این وقایع عبادت و محبت الهی که به سرور و غلام صادقش مربوط می شود به ماه رمضان رساند. ماهی که در آن توفیق محاسبه نفس دست می دهد تا بتوانیم وضعیت روحانی خود را بهبود بخشیم. پس هر یک از ما باید وقایعی را که بیان کرده یا خواهم کرد برای بهبود وضعیت روحانی و محاسبه نفس خود مد نظر قرار دهد. باید پیوسته بکوشیم تا به سخنان و اعمالی پایبند باشیم که شیوه عبادت سرور ما حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم و غلام صادق ایشان بوده و نشانگر رابطه آنان با خداوند متعال است. نباید تنها شنونده باشیم و از این وقایع لذت بریم، بلکه این روایت باید چراغ راه ما باشند. در ادامه روایتی از حضرت میرزا بشیر احمد درباره حضرت مسیح موعود علیه السلام بیان می‌کنم. ایشان نقل قولی از جناب مولوی محمد عبدالله بطالوی آورده اند که میگوید احتمالاً در سال 1907 میلادی یک بار امة الرحمن دختر قاضی ضیاء الدین مرحوم که از بستگان مادری من نیز بودند تکه کاغذی به من دادند. این کاغذ حکم کاغذ باطله را داشت، اما چون عبارتی به دست خط حضرت مسیح موعود علیه السلام و حضرت ام المؤمنین رضی الله عنها بر آن نوشته شده بود، آن را با شوق فراوان به نیت تبریک گرفتم و نگه داشتم. سپس میگوید مدتی بعد این کاغذ گم شد و لابلای کتابی رفت. اما از آنجا که ماجرایی به این کاغذ مربوط است که خانم امة الرحمن خود بر آن تعریف کرده بودند و عبارت بی تکلفی که بر آن تکه کاغذ که ظاهراً باطل بود نوشته شده بود، به خوبی نشانگر رابطه حضرت مسیح موعود علیه السلام با خداوند، تقوا
طهارت و شوق ایشان به عبادت است، لذا ذکر آن را ضروری می‌دانم. خانم امت الرحمن که در آن ایام در خانه حضرت مسیح موعود علیه السلام زندگی می‌کردند برایم تعریف کردند یک روز حضرت مسیح موعود علیه السلام و حضرت ام المؤمنین در فضای صمیمی و خودمانی خواستند امتحان کنند که آیا میتوان با چشمان بسته روی کاغذ نوشت یا خیر. تیکه کاغذی برداشتند و حضرت مسیح موعود علیه السلام عبارتی روی آن نوشتند. راوی میگوید حرف به حرف آن عبارت را بیاد دارم و با وجود گم شدن کاغذ با اطمینان کامل میگویم که اگر روزی پیدا شود دقیقاً همین کلمات روی آن نوشته شده است. حضرت با چشمان بسته چنین نوشتند: انسان باید هر لحظه از خداوند متعال بترسد و روزی 5 بار به درگاه او دعا کند. این همان معیاری است که ایشان همواره به پیروان خود توصیه می‌فرمودند. تنها اندیشه ایشان این بود که پیروانشان و بلکه هر انسان مؤمنی باید خدا ترس باشد و همیشه متوجه عبادت باشند. در حال دستخط حضرت عمه جان نیز روی آن کاغذ بود که به امور عادی خانه مربوط میشد. آن را نیز بیان میکنم. کلمات ساده ایشان چنین بود: محمود پسر عزیز من است، کسی به او چیزی نگوید. و جلوی دیگری نیز درباره بچه‌ها نوشته بودند که مبارک احمد بیسکویت میخواهد. اینها صحبت‌های روزمره خانه بود که هر دو بزرگوار روی کاغذ نوشته بودند. راوی در ادامه میگوید خط حضرت مسیح موعود علیه السلام با اینکه شکسته بود اما پختگی داشت. با وجود آنکه با چشمان بسته نوشته بودند و حروف کمی کشیده به نظر می رسید، اما متن کاملا خوانا بود. شگفت آنکه برخلاف انتظار سطرها مانند نوشته‌های عادی کاملا مستقیم و صاف بودند، اما حروف حضرت ام المؤمنین بالا و پایین شده و سطر بندی به هم خورده بود. اما میگویند که نکته خاص و لذت بخشی که در این ماجرا نهفته است این است که حتی وقتی حضرت در محیط بی‌تعارف خانه نشسته‌اند و ناگهان بدون فکر قبلی مجبور میشوند که چیزی بنویسند، جز کلمات نصیحت آمیز و الهی چیزی بر قلمشان جاری نمیشود، در حالی که عبارت حضرت ام المؤمنین کاملا مطابق با فضای روزمره خانه بود. وی در ادامه می‌نویسد و این حقیقت است که این همان تفاوت میان ماموران الهی و دیگران است. در دل ایشان همواره این درد وجود داشت که چگونه انسانها را به خداوند متعال نزدیک کرده و شوق عبادت را در آنان بیدار کند. این ماجرای ساده از محیط خانه است، اما درسی بسیار عمیق در بر دارد. همچنین حضرت میرزا بشیر احمد واقعه دیگری را نیز از قول جناب میان عبدالله سنوری نقل کرده اند. ایشان بیان می کند در سال 1884 میلادی حضرت اراده فرمودند که برای چله نشینی از قادیان خارج شوند و سفری نیز به هندوستان داشته باشند. از این رو تصمیم گرفتند برای خلوتگزینی به سوجانپور در بخش گرداسپور بروند و در همین باره کارت پستالی به دست خط خودشان برای من فرستادند. من عرض کردم که مرا نیز در این سفر همراه خود ببرید و حضرت پذیرفتند. اما بعداً درباره این سفر به حضرت الهام شد که گره‌گشایی کار شما در هوشیارپور خواهد بود. به این ترتیب از رفتن به سوجانپور منصرف شده و قصد هوشیارپور کردند. در ژانویه 1886 پیش از عزیمت به هوشیارپور حضرت علیه السلام با ارسال نامه‌ای مرا یعنی جناب عبدالله را به قادیان فراخواندند. همچنین نامه‌ای به شیخ مهر علی رئیس هوشیارپور نوشتند که من قصد دارم برای 2 ماه به هوشیارپور بیایم. خانه 2 طبقه در حاشیه و بیرون از شهر که بالاخانه داشته باشد برایم فراهم کنید. شیخ مهر علی یکی از خانه‌های خود را که به طویله مشهور بود خالی کرد. حضرت سوار بر بهلی یعنی کالسکی کوچک شدند و از مسیر رودخانه بیاس تشریف بردند. جناب عبدالله میگویند که من، شیخ حامد علی و فتح خان همراه ایشان بودیم. فتح خان اهل رسولپور نزدیک تانده در شهرستان هوشیارپور بود و ارادت زیادی به حضرت داشت، اما از بخت بد بعدها تحت تاثیر مولوی محمد حسین بطالوی قرار گرفت و مرتد شد. وقتی به ساحل رودخانه رسیدیم حضرت برای عبور از آن قایقی کرایه کردند.
هنگامی که قایق در حرکت بود، حضرت علیه السلام رو به من کردند و فرمودند میان عبدالله، همنشینی با انسان کامل مانند همین سفر دریایی است که در آن هم امید عبور هست و هم بیم غرق شدن. به عبارتی کسی که در محضر یک انسان کامل بزرگ و ولی الله می نشیند، سرانجامش می تواند دو گونه باشد: یا به ساحل نجات می رسد یا مانند قایقی در دل دریا غرق می شود. میان عبدالله میگوید من آن زمان این سخن حضرت را سرسری گرفتم، اما وقتی فتح خان مرتد شد معنی این کلام حضرت را با تمام وجود درک کردم. به هر حال در مسیر شبی را در روستای فتح خان اقامت کردیم و روز دوم به هوشیارپور رسیدیم. به محض رسیدن حضرت در بالاخانه طویله مستقر شدند. ایشان برای آنکه میان ما 3 نفر اختلافی پیش نیاید وظایفمان را تقسیم فرمودند. پختن غذا به عهده من گذاشته شد، خرید از بازار بر عهده فتح خان قرار گرفت و رسیدگی به امور بالاخانه و پذیرایی از مهمانان نیز به شیخ حامد علی سپرده شد. پس از آن حضرت مسیح موعود علیه السلام با انتشار اطلاعیه‌ای اعلام فرمودند تا 40 روز هیچ کس برای دیدار با من نیاید و کسی مرا به مهمانی دعوت نکند. پس از گذشت این 40 روز 20 روز دیگر نیز اینجا خواهم ماند. در آن 20 روز ملاقات کنندگان می توانند برای دیدار بیایند. کسانی که قصد دعوت دارند می توانند دعوت کنند و کسانی که پرسش‌هایی دارند می توانند مطرح نمایند. حضرت به ما نیز دستور دادند که زنجیر در ورودی همیشه از داخل بسته باشد و در خانه هیچ کس ایشان را صدا نزند. فرمودند اگر من کسی را صدا زدم تنها در حد ضرورت پاسخ دهد و هیچ کس به بالاخانه و محل اقامت من نیاید. سپس فرمودند غذای مرا بالا بیاورید اما منتظر نمانید تا آن را بخورم. ظرف خالی را در نوبت بعدی پایین ببرید. همچنین فرمودند از آنجا که مشغول نشینی هستم نمازهایم را خودم در بالا میخوانم و شما در پایین بخوانید. در پایین نماز جمعه فرمودند چون اقامه نماز جمعه ضروری است مسجد متروکه‌ای در گوشی از شهر پیدا کنید تا بتوانیم در خلوت نماز بخوانیم. بیرون از شهر باغی بود که مسجد کوچک و متروکه‌ای در آن قرار داشت. روزهای جمعه حضرت به آنجا تشریف می‌بردند، خطبه می‌خواندند و نماز را برایمان اقامه می‌فرمودند. جناب عبدالله میگوید من برای بردن غذا به بالاخانه میرفتم اما هیچ صحبتی با حضرت نمی‌کردم مگر اینکه گاهی خود ایشان چیزی می‌پرسیدند و من پاسخ می‌دادم. یک بار حضرت به من فرمودند میان عبدالله در این روزها درهای بزرگ فضل خداوند متعال بر من گشوده شده است و گاهی خداوند متعال مدت طولانی با من سخن میگوید. اگر این وقایع نوشته شود چندین دفتر خواهد شد. جناب میان عبدالله میگوید الهامات مربوط به پسر موعود نیز در همین چله نشینی نازل شد و پس از پایان چله ایشان از همان هوشیارپور این پیشگویی را اعلام فرمودند. این همان اطلاعیه 20 فوریه 1886 است که در جماعت به نام پیشگویی مصلح موعود شناخته می شود. این نیز تقارن جالب است که امروز 20 فوریه و سالروز با شکوه تحقق این پیشگویی است. پسر موعودی که طبق پیشگویی متولد شد، خلافتش 52 سال به طول انجامید و خداوند متعال او را با موفقیت‌های بیشماری سرافراز فرمود. تمام آن پیشگویی‌ها، الهامات و نشانهایی که درباره مصلح موعود بیان شده بود در وجود حضرت میرزا بشیرالدین محمود احمد رضی الله عنه محقق گشت. من این تقارن را از این جهت ذکر می‌کنم که این واقعه درست در همین روز پیش روی من قرار گرفت وگرنه ممکن بود زودتر یا دیرتر به آن بپردازم، اما حکمت خداوند متعال به این بود که امروز بیان شود. به مناسبت 20 فوریه که روز پیشگویی مصلح موعود است، پیشینه این واقعه نیز بیان شد که چگونه ایشان رفتند، چله نشینی کردند و در آنجا به ایشان بشارت‌هایی داده شد. این روزها جلساتی در همین باره در جماعت برگزار می شود و برنامه‌هایی نیز از شبکه MTA پخش می گردد که حاوی تاریخچه این رویداد است و حتما باید آنها را تماشا کنید. باری راوی در ادامه میگوید وقتی 40 روز گذشت حضرت طبق اعلام قبلی 20 روز دیگر نیز در آنجا ماندند. در این مدت افراد زیادی ایشان را دعوت کردند. بسیاری برای گفتگوی مذهبی آمدند.
و آشنایان قدیمی حضرت نیز از شهرهای دیگر به عنوان مهمان رسیدند. در همین روزها بود که مناظره ایشان با مرلی دهر صورت گرفت، مناظری که در کتاب سرمه چشم آریه درج شده است. با پایان یافتن این مدت 2 ماهه حضرت از همان مسیر به قادیان بازگشتند. در فاصله 5 مایلی هوشیارپور مقبره بزرگی قرار دارد. در اینجا واقعه دیگری نیز ثبت شده است. در مسیر بازگشت به باغچه سرسبزی رسیدند. حضرت برای استراحتی کوتاه از کالسکه پیاده شدند و فرمودند اینجا مکان سایدار و خوبی است، اندکی توقف می‌کنیم. سپس به سمت قبری که میگفتند متعلق به یکی از بزرگان است تشریف بردند. جناب میان عبدالله میگوید من نیز پشت سر ایشان رفتم، اما شیخ حامد علی فتحخان نیز نزد کالسکه ماندند. حضرت وقتی به مقبره رسیدند در را باز کرده و داخل شدند و بالای سر قبر ایستادند، دستها را بالا برده و مدتی دعا کردند. سپس بازگشتند و رو به من فرمودند وقتی برای دعا دست بلند کردم آن بزرگی که این قبر متعلق به اوست از قبر بیرون آمد و 2 زانو در مقابل من نشست. اگر شما همراه من نبودید با او گفتگو هم می‌کردم. او چشمان درشت و رنگی سبز رو داشت. سپس فرمودند ببینید اگر اینجا متولی مقبره هست احوال این بزرگ را از او بپرسید. حضرت خودشان از متولی در این باره جویا شدند. او گفت من خودم او را ندیدم چون قریب به 100 سال از وفات او می‌گذرد، اما از پدر و اجدادم شنیدم که او از بزرگان اینجا بود و نفوذ زیادی در این منطقه داشت. حضرت پرسیدند قیافه‌اش چگونه بود؟ پاسخ داد شنیدم که رنگی سبزه و چشمانی درشت داشته است. یعنی متولی دقیقاً همان چهره‌ای را توصیف کرد که حضرت مسیح موعود علیه السلام دیده و بیان فرموده بودند. پس از آنجا به راه افتادیم و به قادیان رسیدیم. برخی میپرسند که آیا کلام با مردگان ممکن است؟ بله، برخی از نیکان، اولیاء الله و پیامبران این گونه با مردگان سخن میگویند و گاهی آنان را میبینند. اینها از شیوه های خاص خداوند متعال است. به هر حال این سفر به پایان رسید و حضرت به قادیان بازگشتند. حضرت میرزا بشیر احمد میگویند درباره این سفر از جناب میان عبدالله پرسیدم که حضرت در این دوران خلوت چه میکردند و چگونه عبادت میفرمودند. حضرت میان عبدالله پاسخ داد ما این را نمیدانیم، زیرا ایشان در بالاخانه میماندند و ما اجازه رفتن به آنجا را نداشتیم. تنها برای بردن غذا و امور ضروری با اجازه قبلی بالا میرفتیم. جناب میان عبدالله همچنین بیان کرد یک روز که برای بردن غذا به بالاخانه رفتم، حضرت فرمودند که به من الهام شده است بورک من فیها و من حولها، و توضیح دادند که منظور از من فیها آن که در آن است خود من هستم و منظور از من حولها یعنی آنان که پیرامون اویند شما هستید که همراه منید. جناب میان عبدالله در ادامه میگوید من تمام روز را در خانه میماندم و تنها روزهای جمعه با حضرت علیه السلام بیرون میرفتم. شیخ حامد علی نیز بیشتر اوقات در خانه بود، اما فتح خان معمولا بیرون از خانه به سر میبرد. حضرت میرزا بشیر احمد به این باور است که احتمالاً در زمان نزول این الهام نیز فتح خان بیرون از خانه بوده است. میان عبدالله همچنین میگفت در آن روزها فتح خان چون ارادتی به حضرت مسیح موعود علیه السلام نشان داشت که در صحبتش به ما میگفت من حضرت را پیامبر میدانم. من به دلیل عقاید رایج آن زمان از این حرف او میترسیدم و میگفتم چگونه ممکن است پیامبری بیاید در حالی که دیگر پیامبری نخواهد آمد. اما فتح خان در آن زمان چون معتقد بود که ایشان را نبی خطاب میکرد، آن هم 3-4 سال پیش از آن که حضرت ادعایی مطرح کنند یا بیعتی بگیرند. با این حال بعدها پایش لغزید و مرتد شد. بنابراین انسان باید همیشه برای عاقبت بخیری و استحکام ایمان خود تلاش کرده و دعا نماید. به ویژه در ماه مبارک رمضان هر یک از ما باید پیوسته از خداوند متعال بخواهیم که عاقبت ما را ختم بخیر گرداند و قدم‌هایمان را در ایمان استوار بدارد. جناب میان عبدالله این را نیز بیان می‌کند که یک بار وقتی برای بردن غذا رفتم حضرت فرمودند خداوند متعال چنان مرا مورد خطاب قرار می‌دهد و با من سخن می‌گوید که اگر اندکی از آن را آشکار کنم تمام این ارادتمندانی که می‌بینی روی برمیگردانند. و عملا نیز همین طور شد. وقتی ایشان دعای خود را مطرح کردند برخی از مردم روی گردانده و به شدت به مخالفت برخاستند، زیرا نمی‌توانستند تصور کنند که خداوند متعال این گونه با بنده‌ای سخن بگوید.
همچنین واقعه دیگری درباره شیوه نماز خواندن ایشان نقل شده است. برخی از مردم درباره مسائل فقهی نماز از جمله نحوه بستن دستها و حرکات مختلف آن سؤال می کنند. ببینیم حضرت مسیح موعود علیه السلام هنگام عبادت چگونه بودند و چگونه نماز می خواندند. در روایت جناب میان علی محمد روش نماز خواندن حضرت مسیح موعود علیه السلام را چنین توصیف می کند: یک بار حضرت را در حال خواندن نماز سنت دیدم. ایشان پیش از نماز فرض سنت می خواندند. حضرت علیه السلام دستها را بالای ناف بسته بودند، به طوری که انگشت میانی دست راست به آرنج دست چپ می رسید و بلکه کمی عقبتر می ماند. هنگام سجده پیشانی و بینی را میان دو دست بر زمین می گذاشت و انگشتانشان کاملا مستقیم و رو به قبله بود. وقتی از سجده برمی خواستند، چون دستار مبارکشان کمی شل شده و به عقب می رفت، آن را با انگشت مرتب می کردند. همچنین در دان می نویسد حضرت علیه السلام نمازهای سنت را در مسجد اقصی و در جنوب قبر پدر بزرگوارشان ایستاده خواندند. پس از آن نماز فرض آغاز شد که حضرت مولوی نورالدین امامت آن را بر عهده داشتند. حضرت محمد جمیل نیز بیان می‌کند در روزهایی که تازه بیماری طاعون شیوع یافته بود، حضرت اقدس همراه با تمام اعضای خانواده در باغی مستقر شدند، زیرا فضای باز برای جلوگیری از طاعون مناسبتر بود. ما شبها نگهبانی می‌دادیم. در طول نگهبانی شبانه هرگاه از کنار چادر حضرت می‌گذشتیم، حضرت علیه السلام را مشغول نماز می‌دیدیم. خدا می‌داند ایشان چه وقت می‌خوابیدند. حضرت چودری بایی عبدالرحمن نیز نقل می کند که حضرت نماز تهجد را با تواضع و فروتنی فراوان می خواندند، به طوری که صدای ایشان از اتاقی که روبروی مسجد کوچک نیز شنیده می شد. عادت حضرت به این بود که آیه اهدنا الصراط المستقیم را در نماز بارها تکرار می کردند. پس ما نیز باید این دعا را پیوسته تکرار کنیم تا خداوند متعال همواره ما را بر مسیر هدایت استوار بدارد. حضرت مصری نظیر حسین درباره کیفیت نماز تهجد ایشان می نویسد: یک بار در سفر به جهلم در لاهور در خانه پدر بزرگم حضرت میان جلال الدین مرحوم معروف به منزل مبارک اقامت کردیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام شب را همانجا گذراندند و رخت خواب در یکی از اتاقها برایشان فراهم شد. من نیز بیرون از همان اتاق در داران و نزدیک در خوابیدم. حضرت ساعت 3:30 شب بیدار حدود ساعت 3:30 شب بیدار شدم و نگاهی به داخل اتاق انداختم. دیدم حضرت مشغول نمازند. من هم وضو گرفتم و با کمی فاصله پشت سر ایشان به نماز ایستادم. بسیار تلاش کردم تا قیام، رکوع و سجده را همپای حضرت طولانی کنم، اما نتوانستم. در همان رکعت اول آنقدر طول کشید که من به شدت خسته شدم، در حالی که حضور هنوز در قیام همان رکعتی بودند که من به ایشان اقتدا کرده بودم. سرانجام خسته شدم، اقتدا را رها کردم و خودم مستقلا نمازم را خواندم. این تنها نمونه از عبادت ایشان در پیروز سرور خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و تلاشی برای ادای شایسته حق عبادت خداوند متعال بود. راوی در ادامه میگوید هنگام روز که گرد حضرت نشسته بودیم، ایشان اعضای جماعت را به خواندن تهجد سفارش و تشویق می‌فرمودند. من عرض کردم حضرت اگر کسی نتواند تهجد بخواند حداقل چه کار باید بکند؟ این سوالی است که معمولا مردم میپرسند که اگر بیدار نشویم چه کنیم؟ حضرت در پاسخ فرمودند در آن هنگام پیش از خواب یا در طول روز استغفار را به کثرت بخواند و بسیار به تسبیح و تحمید و خداوند بپردازد. با این کار رفته رفته توفیق خواندن نماز تهجد را نیز پیدا خواهد کرد. البته این دعاهایی که ایشان آموزش دادند جایگزین برای تهجد نیستند، بلکه وسیله هستند تا از طریق آنها توفیق اقامه تهجد حاصل شود. حضرت میرزا بشیر احمد یا راوی می نویسد هرگاه در خواندن تهجد سستی به سراغم می آید به همین دستور عمل می کنم و دوباره توفیق تهجد می یابم. پس این همان نسخه است که باید در زمان سستی و کاهلی به کار بندیم. اکنون در ماه مبارک رمضان به سر میبریم و کم و بیش توفیق خواندن تهجد به دست می آید.
اگر هم توفیق نمییابیم باید برای آن تلاش کنیم. بیشک نماز تراویح در مساجد اقامه می شود که جایگزین برای افراد ضعیف، بیمار یا کسانی است که نمیتوانند صبح زود بیدار شوند یا وقت زیادی صرف کنند، اما این جایگزین نمیتواند حق مطلب را کاملا ادا کند. سنت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم وسیله غلام صادق ایشان این است که شب هنگام برخاسته و تهجد بخوانند. بنابراین حتی اگر نماز تراویح را خوانده اید بکوشید حتما برای نماز تهجد بیدار شوید، حتی اگر شده 2 یا 4 رکعت نفل بخوانید. در روایت دیگر حضرت خیرالدین میگویند یک بار در فصل بهار حضرت مسیح موعود علیه السلام حدود ساعت 8 صبح برای پیاده روی از قادیان خارج شدند و به مسیری رفتند که میان هینی و قادرآباد قرار دارد و به آن جاده میگویند. ایشان در مرز زمینهای قادیان 2 رکعت نماز نافله خواندند و سپس از نزدیکی روستای ما گذشته و به قادیان بازگشتند. این یعنی حضرت حتی در زمان پیاده‌روی و گردش نیز به فکر عبادت بودند. اکنون این وظیفه ساکنان قادیان است که حرمت این سرزمین را که حضرت در داخل و حومه آن بارها به نماز و نافله ایستاده اند پاس بدارند و با ادای حق این شهر معیارهای عبادت خود را ارتقا بخشند. جناب ملک نیاز محمد میگویند در سال 1904 که به قادیان رفتم حضرت مسیح موعود علیه السلام برای رسیدگی به پرونده کرمدین به گورداسپور تشریف می‌بردند. وقتی من نیز به آنجا رفتم حضرت همراه با اعضای جماعت در خانه نزدیک یک تالاب اقامت داشتند و لنگرخانه نیز در بخشی از همان مکان دایر بود. در دادگاه دیدم که برای حضرت زیلوی بزرگی پهن کردند که ایشان و سایر دوستان روی آن می نشستند. زیلوی بزرگ بود که همه روی آن جا می گرفتند. راوی در ادامه می گوید نکته توجه مرا جلب کرد که به طور خاص درباره دائم الوضو بودن حضرت بیاد دارم. ایشان هرگاه برای قضای حاجت می‌رفتند پس از آن حتما وضو می‌گرفتند. این امر به من یقین بخشید که حضرت علیه السلام همیشه با وضو هستند. ایشان ذکر سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم را بسیار آهسته و پیوسته می‌خواندند. جناب چودری بای عبدالرحیم بیان می‌کند در روزهای نخستین عادت حضرت به این بود که برای نماز معمولاً پیش از همه به مسجد تشریف می‌آوردند. یک بار تلاش کردم پیش از همه به مسجد برسم، اما دیدم حضرت از پیش در آنجا تشریف دارند. حضرت اقدس بخشی از ایام جوانی خود یعنی حدود 7 سال را در سیالکوت گذراندند. در آن دوران نیز محبت الهی برجسته‌ترین صفت ایشان بود و هر کس روایتی نقل کرده به طور خاص از خلوتگزینی، گوشه‌نشینی و استغراق حضرت در نماز و تلاوت یاد کرده است. در این زمینه گواهی چند از افراد معتبر و بزرگان سیالکوت را بیان می‌کنم. جناب حکیم بدر حسین گواهی خود را نوشته است. هرچند او پس از ادعای مأموریت حضرت مسیح موعود علیه السلام به صف نخست دشمنان احمدیت پیوست و در نوشته‌های خود با کینه‌توزی به برخی از وقایع زندگی حضرت علیه السلام اعتراض کرد، با این حال در هیاهوی مخالفت‌ها نیز نتوانست خاطرات پاک دوران اقامت حضرت در سیالکوت را فراموش کند. او می‌نویسد ایشان چهره‌ای بسیار وجیه، نیکو و قابل اعتماد داشتند، شخصیتی بلند طبع و انسانی با اندیشه‌های والا بودند که در برابر علو و همت خویش برای دنیا و اهل آن ارزشی قائل نبودند. وی درباره واقعی میگوید به محض ورود به اتاق آب وضو طلبیدند، پس از فراغت از وضو نماز مغرب را ادا کردند، سپس به ذکر و اوراد همیشگی خود پرداختند و پس از آن نیز مشغول ذکر الهی شدند. همچنین منشی سراج الدین مرحوم سردبیر روزنامه زمیندار و پدر رهبر مشهور مسلمانان یعنی مولوی ظفر علی خان بیان کرده است میرزا غلام احمد در حدود سال 1860 تا 1861 در بخش سیالکوت منشی دادگاه بودند. در آن زمان ایشان 22 یا 23 سال داشتند و ما بر اساس مشاهدات عینی خود می توانیم بگوییم که در همان سن جوانی نیز فردی بسیار صالح و متقی بودند. پس از پایان کار اداری تمام وقتشان صرف مطالعه دینی می شد و با عموم مردم کمتر معاشرت می کردند.
یک بار حضرت شیخ یعقوب علی عرفانی در سیالکوت با جناب سید میر حسن که پیشتر از او یاد کرده ام دیدار کرد. سید میر حسن با چشمانی اشکبار و نمناک گفت: افسوس که ما قدر او را ندانستیم. زبانم از بیان کلمات روحانی ایشان قاصر است. زندگی او زندگی یک انسان معمولی نبود. ایشان از بندگان خاص خداوند متعال بودند که تنها گاه به گاه پا به این دنیا میگذارند. واقعه دیگری نیز درباره یک مرد عامی و روستایی وجود دارد که نشان می‌دهد چگونه او نیز نور حضرت مسیح موعود علیه السلام را تشخیص داد. بیشک از چهره عاشقان و برگزیدگان خداوند متعال نور می‌بارد. حضرت میرزا بشیر احمد می‌نویسد که حضرت والده فرمودند حضرت مسیح موعود علیه السلام برایشان چنین تعریف کردند: یک بار برای پیگیری پرونده عازم منطقه کوهستانی دلهوزی بودم که در راه باران گرفت. من و همراهم از درشکه پیاده شدیم و به سمت خانه یک مرد کوهنشین که نزدیک جاده بود رفتیم. همراهم جلوتر رفت و از صاحب خانه اجازه ورود خواست، اما او مانع شد. احتمالاً اتاق کوچکی بوده است. خانه‌های افراد فقیر معمولاً این گونه بود. ایشان فرمودند بر سر این موضوع میان آنها مشاجری در گرفت. صاحب خانه عصبانی شد و شروع به دشنام دادن کرد. وقتی همراه هم اصرار کرد که باید داخل شویم، او گفت اجازه نمیدهم و بگو مگو بالا گرفت. حضرت می‌فرمایند با شنیدن صدای مشاجره جلو رفتم. همین که چشم صاحبخانه به من افتاد، پیش از آن که حرفی بزنم سرش را پایین انداخت و گفت: راستش را بخواهید من دختر جوانی در خانه دارم و به همین دلیل اجازه نمیدهم مرد غریبه‌ای وارد شود، اما شما بفرمایید حتما وارد شوید. حضرت می‌فرمودند او مردی غریبه بود، نه من او را میشناختم و نه او مرا. این در واقع همان نور الهی و نشانه شرافت و عبادت بود که از چهره حضرت بر آن مرد نمایان شد و باعث شد بگوید بسیار خوب، شما میتوانید وارد شوید. یاد خداوند متعال هر لحظه در دل ایشان زنده بود و هیچ مشغولیت و دغدغه‌ای ایشان را از ذکر الهی غافل نمی‌کرد. چنانکه در جریان پرونده‌های دادگاه نیز همین سیره را از ایشان دیدم و پیشتر نیز ماجرایی را در این باره بیان کردم. و چنین لحظات حساسی پایبندی به نماز و اقامه آن کار دشواری است، آن هم زمانی که پرونده در حال رسیدگی باشد. اما ایشان در محبت خدا چنان متوکل و از دنیا بی‌نیاز بودند که با وجود جریان داشتن پرونده در دادگاه و احتمال احضار در هر لحظه، به محض فرارسیدن وقت نماز دادگاه را رها کرده و بدون کمترین اعتنایی به زیانهای ناشی از غیبت به ندای حق لبیک میگفتند و در پیشگاه الهی حاضر می شدند. این همان اصل مهمی است که هر کس باید به یاد داشته باشد. هنگام نماز در هر شرایطی باید نماز را مقدم بدارد. این همان اسوه و نمونه است که ویژگی یک مؤمن واقعی است. ایشان این سیره را از سرور خود آموختند، به آن عمل کردند و این نمونه را پیش روی ما نهادند. حضرت شیخ یعقوب علی عرفانی این حالت ایشان را به زیباترین شکل بیان کرده است. او می‌نویسد این سلسله پرونده ها بسیار طولانی بود و ایشان مجبور می‌شدند پیگیری برخی از آنها را تا چیف کورت، یعنی دادگاه عالی نیز دنبال کنند. او در ادامه می‌نویسد امری که می‌خواهم خوانندگان این کتاب سیره را ضمن آگاهی از این بخش زندگی حضرت میرزا به آن متوجه سازم، ارتباط ایشان با خداوند متعال است. کسانی که فرصت مصاحبت با حضرت و شنیدن سخنان ایشان را داشته‌اند یا سخنرانی‌های منتشر شده ایشان را خوانده‌اند، می‌دانند که حضرت میرزا همیشه دست به کار و دل به یار بودند، یعنی همزمان با انجام کار دلشان با یار و مشغول یاد خدا بود و به دیگران نیز همین سفارش را می‌فرمودند. معمولاً در جریان پرونده‌های دادگاه دیده می شود که چه مدعی و چه مدعی علیه هر دو در حالت اضطراب و بیقراری به سر میبرند. اما حضرت میرزا هنگامی که برای پیگیری پرونده ها می رفتند هیچ بیقراری و سراسیمگی در رفتارشان دیده نمی شد و با استواری و وقار کامل دل به یار داشتند و متوجه خداوند بودند.
وی در ادامه می نویسد از آنجا که پیگیری این پرونده ها صرفاً برای ادای فریضه اطاعت از پدر بود، ایشان در تمام این مدت هرگز نماز خود را قضا نکردند و از فرایضی که به حقوق الله مربوط می شد غافل نماندند. درست در صحن دادگاه و در وقت نماز چون مشغول عبادت می شدند که گویی هیچ کار دیگری ندارند. او وقایعی را نیز نوشته است که گاهی از دادگاه ایشان را صدا می زدند، اما ایشان در حال نماز کاملا بی‌توجه بودند. سپس می نویسد در این سفرهای دادگاهی نیز هر لحظه تمام توجه ایشان تنها به ذاتی بود که خالق و رب العالمین است. ایشان در طلوع خورشید، در درخشش ماه و ستارگان شب، در آبشارهای روان، کوههای سر به فلک کشیده، جویبارها، کشتزارهای سرسبز، نغمه پرندگان و غرش رعد و برق پرتو یک وجود یگانه را می‌دیدند و تنها جلوه همان مبدأ الانوار به نظرشان می‌آمد. به عبارتی قدرت خداوند متعال را در هر پدیده‌ای مشاهده می‌کردند. از هر سو جلوه همان محبوب حقیقی نمایان بود. اگر با دیدن ماه سخت بیقرار میشد، بدین سبب بود که در آن نیز آثار جمال یار را کم و بیش میدیدند. در چشمه خورشید امواج نور او را مشهود می‌یافتند و در هر ستاره درخشش او را تماشا می‌کردند. ملاحت زیبارویان را نشانی از حسن همان خالق حقیقی می‌دانستند. هر چشم زیبا او را نشان می‌داد و هر گیسوی خمداری با دست به سوی همان خدای یگانه اشاره می‌کرد و بوی خوش چمن حسن و احسان او هر گل و گلشنی را معطر می‌ساخت. وی میگوید راستش را بخواهید، اگرچه ایشان به ظاهر برای پیگیری این پرونده ها می رفتند، اما در واقع در این سفرها نیز رشته غم اغیار و تمام مشاجرات در دلشان قطع می شد. با بیان این کیفیت نوشته است: همانطور که پیشتر نیز ماجرای سفر دلهوزی را نقل کردم که در آنجا با دیدن مناظر جاده فرمودند چشمه‌های آب و سبززارهای کوه‌ها چقدر زیبا هستند. اینها همان کیفیت فنا و رضا در ذات یگانه بود که هر لحظه بر ایشان غالب بود. روز باشد یا شب، خلوت باشد یا جلوت، یعنی در میان مردم یاد آن محبوب حقیقی هرگز از دلشان محو نمی‌شد. حضرت میرزا بشیر احمد میگوید که والده برای من بیان کردند یک بار حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند از طرف خداوند متعال به من معلوم شد، یا گفتند خداوند متعال به من فرمود که ذکر سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم را باید بسیار خواند. حضرت والده میفرمایند به همین دلیل ایشان این ذکر را به کثرت میخواندند، تا جایی که شب هنگام در بستر نیز وقتی پهلو به پهلو می شدند همین کلمات بر زبانشان جاری بود. حضرت میرزا بشیر احمد می گویند وقتی من این روایت را برای مولوی شیر علی نقل کردم، او گفت من نیز شاهد بودم که حضرت مسیح موعود علیه السلام همواره ذکر سبحان الله را بسیار می خواندند. حضرت میرزا بشیر احمد مشاهده خود را نیز چنین بیان کرده است: من همیشه از حضرت مسیح موعود علیه السلام میشنیدم که ذکر سبحان الله میگفتند. ایشان بسیار آهسته، با طمأنینه و درنگ، با آرامش و اطمینان و با نرمی خاصی این الفاظ را بر زبان تکرار میکردند، به گونه‌ای که گویی همزمان در صفات باری تعالی نیز تفکر میفرمایند. سپس حضرت میرزا بشیر احمد می نویسند که جناب پیر سراج الحق نعمانی برایم بیان کرد کیفیت خواب حضرت چنان بود که هر از گاهی بیدار می شدند، زیر لب آهسته آهسته ذکر سبحان الله سبحان الله می گفتند و دوباره می خوابیدند. حضرت شیخ یعقوب علی عرفانی می نویسد حضرت مسیح موعود علیه السلام
به پیروی از سیره سرور و محسن خود حضرت نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انزوا و گوشنشینی را بسیار دوست داشتند و اگر دست خودشان بود هرگز از خلوت بیرون نمی آمدند. ایشان بارها این موضوع را در سخنرانی‌ها و نوشته‌هایشان ابراز کردند. باری هنگامی که اثری عمیق بر طبیعت گوشگیر و خلوت پسند ایشان وارد شد و با جذبه الهی کاملا به سوی خداوند متعال کشیده شدند، نامه‌ای به پدر خود نوشتند. با خواندن این مکتوب در میابیم که حضرت علیه السلام چگونه از همان آغاز جوانی از این دنیا گریزان بوده و تنها در اندیشه تحکیم ارتباط خود با خداوند متعال بودند. این نامه که در دوران جوانی نوشته شده جلوه‌ای از فطرت پاک و سیرت مطهر ایشان است. متن نامه به زبان فارسی است و من بخشی از آن را بیان می کنم. ایشان خطاب به پدرشان نوشته‌اند: در این ایام با رأی العین، یعنی با چشم سر و نگاهی پر از تأمل، مشاهده می کنم که در تمام ممالک و شهرها هر سال وبایی می آید که دوستان را از دوستان و عزیزان را از عزیزان جدا می سازد. هیچ سالی را نمی بینم که در آن آتش‌های شعله‌ور و حوادث دردناک شور و غوغای قیامت برپا نکنند. با دیدن این احوال دلم از دنیا سرد شده و چهره‌ام از ترس آن زرد گشته است. امروز نیز اوضاع جهان به همین شکل به ما یادآوری می‌کند که چگونه آتش فتنه‌ها از هر سو شعله‌ور است. بنابراین ما باید بیش از پیش ارتباط خود را با خداوند متعال استوار سازیم. ایشان در ادامه نامه خود نوشته‌اند: بیشتر اوقات این بیت از شیخ مصلح الدین سعدی شیرازی به یادم می آید و اشک حسرت از چشمانم جاری می شود که مکن تکیه بر عمر ناپایدار، مباشی من از بازی روزگار. یعنی بر عمر ناپایدار تکیه نکن و هرگز خود را از بازی روزگار در امان ندان. گمان نکنید چون در این دنیا جای گرفته ایم دیگر محفوظیم. سپس نوشتند که این بیت از فرخ قادیانی. در آن زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام تخلص خود را فرخ می نوشتند. نیز در دیوانش بر زخمهای دل نمک می پاشد که به دنیای دون دل مبند ای جوان، که وقت اجل می رسد ناگهان. یعنی ای جوان، به این دنیای پست دل نبند که مرگ ناگهان فرا می رسد. می خواهم که بقیه عمر را در گوشه تنهایی بنشینم، دائما از صحبت و معاشرت مردم برچینم و به یاد الله سبحانه مشغول شوم تا جبرانی برگذشته و تدارک مافات باشد. از این نامه که البته طولانی تر است معلوم می شود که حضرت مسیح موعود علیه السلام طالب هیچ شهرت و عظمتی نبودند و ارتباطی خالصانه با خداوند متعال داشتند. این حقیقتی مسلم است که ایشان چنان به گوشه نشینی و انزوا علاقه داشتند که اگر اطاعت از حکم خداوند متعال در میان نبود هرگز به جلوت، یعنی میان مردم، نمی آمدند. حضرت خود می فرمایند: اگر خداوند متعال به من اختیار دهد که از میان خلوت و جلوت یکی را برگزینم، سوگند به آن ذات پاک که من خلوت را اختیار خواهم کرد. مرا کشان کشان به میدان عمل آوردند. از لذتی که من در خلوت میبرم به جز خدا چه کسی آگاه است؟ من تقریباً 25 سال در خلوت نشستم و هرگز حتی برای یک لحظه هم نخواستم که بر مسند شهرت بنشینم. من ذاتاً از معاشرت با مردم کراهت داشتم، اما به امر آن آمر، یعنی فرماندهنده الهی، مجبور به این کار هستم. ایشان این گونه
با نوشتن نامه به پدرشان دست از همه چیز شستند. گویی نوعی پادشاهی و ثروت بود که ترک کردند. پدر ایشان مالک 7 روستا بود و حضرت همه اینها را صرفاً به خاطر محبت خداوند متعال رها کردند. حضرت گاهی پیروان خود را نیز در این باره نصیحت می کردند، چنانکه جناب مولوی محمد موسی در واقعی نقل می کند: یک بار به قادیان رفتم. در آنجا شخص تازه مسلمانی که زمیندار بزرگی بود به خدمت حضرت مسیح موعود علیه السلام عرض کرد: حضرت، به من اجازه مرخصی بدهید. فصل برداشت محصول فرا رسیده است و باید محصولات را میان زارعان و کشاورزان تقسیم کنم. حضرت پرسیدند: محصولت چقدر است؟ عرض کرد: حضرت، بسیار زیاد است. ایشان فرمودند: من که روستاهای بسیاری را رها کردم و درگاه خدای تعالی را برگزیدم. شما چند روز دیگر اینجا بمانید، وضعیت دینی خود را بهبود بخشید و امور دنیوی را به خداوند متعال بسپارید. او فضل و کرم خواهد فرمود. به هر حال در آن زمان حضرت از وضعیت روحانی آن شخص آگاه بودند که چنین فرمودند، وگرنه در جای دیگر فرمودند که دنیا را نباید کاملا ترک کرد، بلکه باید قدردان نعمتهای خداوند متعال بود. به هر حال ایشان برای تربیت آن فردی که تازه بیعت کرده بود چنین مشورتی دادند: پس این موضوع به شرایط هر فرد نیز بستگی دارد. هر کس باید با در نظر گرفتن شرایط خود مراقب باشد که نه آنچنان در دنیا غرق شود که همه چیز را فراموش کند و نه آنقدر تارک الدنیا شود که حقوق دیگران و امور دنیوی پایمال گردد. این همان تعلیم متوازن و اعتدالگرایانه اسلام است که باید آن را در پیش گرفت. اما یک نکته را همواره باید به یاد داشت که هرگز نباید خداوند متعال را فراموش کرد. در این زمینه همیشه باید بسیار محتاط بود. اینها برخی از جنبه‌های عشق، محبت و عبادت‌های ایشان بود که امروز بیان کردم. خداوند متعال در این ماه رمضان به ما توفیق عطا فرماید که حق عبادت حقیقی را به درستی ادا کنیم. خداوند توفیق دهد که در محبت او نیز رشد کنیم تا از این ماه بیشترین فیض را ببریم و پس از آن نیز اثرات این فیض در وجود ما باقی بماند. خداوند متعال ما را به گونه‌ای قرار دهد که نشانگر یک مؤمن و مسلمان واقعی است. در این روزها به طور خاص برای احمدیانی که گرفتار مشکلات و پرونده‌های دروغین هستند بسیار دعا کنید. خداوند متعال برای برادران احمدی گشایش و آسانی فراهم نماید. امت اسلامی را نیز در دعاهایتان یاد کنید. همچنین برای نجات دنیا از تباهی و نابودی دعا کنید. خداوند متعال مردم بیگناه را از شر ظالمان حفظ کند و اگر جنگ و تباهی مقدر شده است، خداوند همیشه بیگناهان را از آن محفوظ بدارد و ظالمان را مؤاخذه فرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر